بریم که اعمالش بکنیم به صفحه. خیلی ساده است. میرید توی این قسمت رو میبینید به قسمت ادمنستریتور، تو ببخشید قسمت فرانت، قسمت هوم و قسمت هوم میخوام در واقع بهش اعمال کنیم. همین گزینه در واقع این مقدار به نام تیم رو درست میکنید. آل رو میزنم چون حالا هر چند تا هم بخواهش بذاره فرق میگیره. تیم رو بهش پاس بدیم. میریم تو صفحه فرانت تیم، ادمینش رو میبندیم. میریم تو قسمت فرانت، توی قسمت ایندکس گزینه داریم به نام تیم و میاید دیتا رو بهش پاس میدم و تیم مقدار تیم رو بهش پاس میدیم. خب یه آرایه هم هستش، میاید توی قسمت بارشات ها چیزش به نام تیم اینجاست. خب روش رو میبندیم. از اینجا بعد هم اینا که ستاییان دیگه 3 و 4 سه تاشو که پاک میکنیم. حالا من سه تاش پاک بشه و رفرش میکنیم. الان ایشون باید فقط بمونه. بله و میاد اینجا و ادساین فورلز مقدار فورلز رو میذارید و اینجا مقدار تیم رو بهش پاس میدید. و اینجا هم یک کمپرومیس میذارم میذارمش اینجا. یه نو دیتا همو اینجا میذاریم. حالا اینجا سری داریم نو دیتا این طرف هم چی نذاشتیم یا نخواست بذاره دیگه حداقل به این صورت باشه. جای در واقع این گزینه میاد میشه images تیم و مقدار کانکت آیتم ایمیج. این از این این هم مقدار در واقع لینکدینشه. ما اینجا آیتم مقدار لینکدین رو قرار بدیم که بهش اون صفحه تلگرام بشه. آیتم تلگرام بخاطر هم گفتم در واقع آدرس صحیح باید بنویسید طرف مقابل. مقدار آیتم اینستاگرام و اسمش مقدار آیتم فول نیم و جابش آیتم جاب. و اصلا مهمتر ما آلت عکس رو یادمون رفت. عکس که دارید میذاره آلتش رو هم میذارید. آیتم مثلا آلت. خب یه رفرش بکنید. 3 تا دیتا داشتیم اگه اشتباه نکنم. 2 تا یا نمیده 2 تا به این شکل و به این شکل. یعنی اینجا لینکدینش حالا اگر روش کلیک بکنید به لینکدین من هم هدایت میشه. لینکدین من رو باز کنید. اینستاگرام دارم کلیک بکنید اینستاگرام من در واقع هدایت میشه. تلگرام دیگه حالا کشکن هم فعال نیست. به این صورت در واقع میتونید تیممون رو هم تشکیل بدیم. میمونه بحث لیتست نیوز که اونم شبیه پروداکت میمونه. اصلا مو نمیزنم پروداکت هم مسیری که رفتیم حتما اونم براش سئوش رو هم تعیین بکنیم و این رو هم بود 1-2 ساعت آینده در واقع فیلمش رو بگیریم و میمونه برای در واقع 2-3 روز دیگه این کانتکت و این 3 تا قسمت رو هم فعال کنیم. بعدش هم دپلویش کنیم بریم بالا. برای یه سری ایراداتش هم خودم دیگه در واقع میگیرم که فیلم نمیگیرم. حالا ممکنه مثلا قیافش یه حالا تغییر بدم. CSS یه بحث CSS هستش، اصلا بحث بک اند نیست. بک اندش همینه که در مورد انجام